درود دوستان گرامی. مدل شلوار آموزشی این بار مناسب ست کت و شلوار یا منتو شلوار زنانه رسمی است که در فاق جلو زیب میخوره. لینک پلیلیست آموزش مدل های مختلف شلوار و همچنین آموزش الگوی اصلی شلوار رو در زیر همین ویدیو خواهم گذاشت. نظرات و پیشنهاداتون رو کامنت کنید. اگر مایلید کلیه آموزش های قبلی و بعدی کانال را دریافت کنید، گزینه سابسکرایب در زیر همین ویدیو و زنگوله کنار اونو انتخاب کنید. اگه آموزش براتون مفید بوده لطفاً لایک یادتون نره. بعد از اینکه الگوی شلوار راسته رو آماده کردین، به صورت سر و ته اونو میذارین روی دو لای باز پارچه. این قسمتی که الان میبینید قسمت پشت، همونطور که متوجه شدین این قسمت فاق بلندتر از فاق قسمت جلو، هم در اینجا و هم در این قسمت. کلن فاق قسمت پشت بلندتره، اما هر دو قسمت در خط پهلو، هم قسمت جلو هم قسمت پشت در خط پهلو هم اندازه هم هستن. الگو رو گذاشتم روی دو لای باز پارچه. این شد قسمت پشت. برای قسمت جلو هم همین کارو کردم. الگو رو گذاشتم روی دو لای باز پارچه و میبینیم که فاق قسمت جلو کوتاه‌تره. همچنین برای فاق قسمت جلو جای زیب رو هم گذاشتم، اما در خط پهلو پشت و جلو هم اندازه همن. اینم که گذاشتم روی دو لای باز. قبل از اینکه کار دوخت رو انجام بدم، ابتدا خط اتو رو مشخص میکنم و اینو اتو میزنم. برای هر دو طرف قسمت جلو این کارو کردم. همین کارو برای قسمت پشت هم انجام میدم. خط اتو رو مشخص میکنم و اونو برای هر دو قسمت پشت اتوشو انجام میدم و دور تا دور هر 4 قطعه شلوار رو سردوز میکنم ابتدا و بعدش کار دوخت رو انجام میدم. اولین کاری که موقع دوخت انجام میدیم دوخت زیب شلواره. جهت دوخت رو با دقت مشخص میکنیم و سنجاق میزنیم. و از لبه دوخت تمیزی روی اون انجام میدیم. محل دوخت طرف بعدی رو هم مشخص میکنیم و دوخت اونم انجام میدیم. چون محل برگرد جای زیب را قبلا اتو زدیم، اونو به داخل برمیگردانیم و در انتهای زیب یک چرت میزنیم. از محلی که چرت زدیم فاق قسمت جلوی شلوار رو میدوزیم. از محل خط اتوی روی زیب به فاصله 2.5 سانتیمتر داخل رفته و دوخت بعدی رو طوری انجام میدیم که دقیق و به فاصله موازی از لبه کار باشه، چون این دوخت حالت تزئینی هم داره. انتهای کار را کمی هلال میکنیم و دوخت اونو تا انتهای فاق جلو ادامه میدیم.
کار بعدی دوخت فاق پشته. سپس زاپاس خط دوخت فاق پشت رو به طرفین برمیگردانیم، فاق جلو رو هم به همین ترتیب و هر دو فاق رو روی هم منطبق و دوخت یک طرف داخل پاها رو هم انجام میدیم. همین کار رو برای طرف بعدی تکرار میکنیم. حالا باید دوخت خط پهلوهای هر دو طرف رو انجام بدیم. ما بین خط پهلو و خط فاق پشت در هر دو طرف پنسهایی به بلندی 12 تا 14 سانتی متر و به عرض 3 سانتی متر میگیریم. ما بین خط پهلو و خط فاق جلو نیز 2 پیلی میدوزیم به بلندی 10 تا 12 سانتی متر و به پهنای 1.5 سانتی متر. دوخت را از لبه پیلی میگیریم تا حالت تزئینی داشته باشه. برای دوخت کمر پارچه‌ای به عرض 10 تا 12 سانت و به طول دور کمر به اضافه زاپاس دوخت لازم داریم که وسط اونو به دست میاریم، روی خط وسط پشت منطبق میکنیم و دوخت اونو انجام میدیم. به این شکلی که میبینید اونو تا میزنیم و میدوزیم.
برای طرف بعدی هم همین کار رو تکرار میکنیم. لبه کمر رو کوک میزنیم، سپس دوخت آن رو روی لبه با دقت انجام میدیم و به این ترتیب کار دوخت شلوار به پایان میرسه.